بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخوایم که یک مثال درباره کراس پروداکت یا حاصل ضرب چلیپا کار کنیم. یک مثال برای ما داده وکتور A و وکتور B. قیمتایش داده وکتور A کوردیناتش 2 3 4 است و همچنان وکتور B کوردیناتش 5 6 و 7 است. برای ما گفته که وکتور A ضرب وکتور B را پیدا کنین که شما میفهمین که A ضرب B وقتی که ما را ضرب کنیم چی میشه. AB به شکل یک وکتور دیگه وجود میاد که بالای مستوی AB چی می باشه؟ وکتور از عمود می باشه. به شکل ما میتونیم پیدا کنیم. پیش از اینکه سوال حل کنیم در اینجا شما یک شکل میبینین که برای شما بسیار خوب است شکل ببینید متوجه شوین که خود کراس پروداکت چی مانده. اینجا شما بسیار میبینین که وقتی A ضرب B کنیم در اینجا یک مساحت تشکیل میشه که همین مساحت متوازی است. زیرا هم گفته بودم که مساوی به چی میشه؟ این مساحت A B میشه ساین تیتا. به این شکل این مساحت متوازی است که همین یک مساحت جور میکنه و این وکتوری که در اینجا موجود میه یعنی A ضرب B یا این A ضرب B مساوی میشه به C. اگه بگویم وکتور C این وکتور اگه بگویم یعنی اندازه از این وکتور به اندازه چی مساوی است؟ به اندازه از این مساحت مساوی است. یعنی وقتی که A ضرب B شوه اینجا یک مساحت تشکیل میشه و این وکتوری که C به وجود میه این مساوی می باشه به مساحت زمین متوازی است. به این شکل ما وقتی که A ضرب B کنیم اینجا یک وکتور دیگه وجود میه که عمود از بالای سطح از زمین متوازی است. حالا میخوایم سوال حل کنیم. شما فکرتون بگیریم ما دو فرمول داشتیم، یک فرمول اسکالاری داشتیم یک فرمول کارتیزنی داشتیم که کارتیزنی به شکل متریکس نشان دادیم. از اون مدل استفاده میکنیم. سعی کنین وقتی این فرمول چه استفاده میکنیم از فرمول وقتی A وکتور ضرب B وکتور ما داشته باشیم مساوی میشه به AB ساین تیتا. از این فرمول ما وقت استفاده میکنیم که برای ما چی معلوم باشه؟ زاویه معلوم باشه. و اگر زاویه معلوم نباشه ما باید مجبور هستیم از چی استفاده کنیم؟ از این فرمول که A ضرب B مساوی میشه متریکس I J K A X A Y و A Z و همچنان سطر سومیش B X B Y و B Z. به شکل میتونیم که از متریکس استفاده کنیم. حالا ما از متریکس استفاده میکنیم به خاطر که برای ما در اینجا زاویه را نداده. شما در بالا میبینید که وکتور A ما 2 3 4 است کوردیناتش و وکتور B ما کسته 5 6 7 است. اینجا قیمت گذاری میکنیم. نوشته میکنیم که وکتور A کراس وکتور B مساوی میشه به متریکس آیا خودش هم میگیریم به خاطر ای یونیت وکتور است، جی هم خودش که خودش بالای از وکتور میتیم که ای مانای وکتور میته. ای ایکس چند است؟ ای ایکس یعنی می کوردینات ای است، ای ایکس است، ای که است ای وای است و ای که است ای زید می باشه. خیلی اینجا نوشته میکنیم که 2 3 و 4 به شکل و همچنان اینجا که میبینید ای وکتور بی ماست ای میشه بی ایکس ای میشه بی وای و دیگه میشه بی زید. اینجا نوشته میکنیم که 5 6 7. از اینجا میخوایم که پیدا کنیم A وکتور کراس B وکتور مساوی میشه به چی میکنیم؟ به همون شکل پیش میریم که ایره حلقه میکنیم و این طرف چی میشه؟ از بین میره. سر چی میبانه؟ این میبانه قطر اصلی منفی قطر فرعی. یعنی نوشته میکنیم که 3 ضرب 7 منفی 4 ضرب 6 قوس کل از ضرب چی؟ ضرب آی. این علامه مثبت است اولش، دومش چی میه؟ منفی. دیگه وقتی که جی را گرفتیم ای از بین میره و همچنان ای از بین میره. چی میبانه؟ 2 ضرب 7 میبانه یعنی 2 به شکل و 4 ضرب 5 یعنی 2 ضرب 7 منفی 4 ضرب 5. دفعه دیگه علامش مثبت میه. اون دفعه کره میگیریم ای از بین میره و همچنان ای از بین میره. خیلی چی میبانه؟ 2 ضرب 6 میبانه 2 ضرب 6 منفی 3 ضرب 5 به این شکل. حالا که اگر ما ضرب کنیم A کراس B مساوی میشه به
اینجا که است 3 ضربه 21 میشه، 4 ضرب 6 24. اینجا میبانم منفی 3 آی. اینجا رو مال میکنیم، 2 ضرب 7 14، 4 ضرب 5 20، از 20 که 14 بره میبانم منفی 6. منفی 6 ضرب منفی میشه مثبت، اینجا میشه مثبت 6 جی. به این شکل این رو پیدا کردیم. حالا اینجا 2 ضرب 6 12، 3 ضرب 5 15، از 15 که 12 بره میبانم منفی 3. نشته میکنیم منفی 3 که. به این شکل ما پیدا کردیم که A کراس B ما چند شده؟ منفی 3 آی مثبت 6 جی منفی 3 که. به این شکل ما پیدا کردیم. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.